اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، یک مسئله اخلاقی که در بین معاشره و افراد وجود داره مسئله مکافات عمل هست. بسیاری افراد را در منی معاشره خمو میگنی که در مکافات عمل مبتلا شدن یا در مختلف مصیبت ها گرفتار شده و خداوند متعال در قرآن مجید فرموده که و ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم. اگر شما را یکو مصیبت گرفت یا شما در یکو مصیبت گرفتار شدین، این از خاطری از خود شما است، یعنی از دست خود شما است. مکافات عمل یعنی چی؟ مکافات عمل یعنی نتایج اعمال بد انسان. مکافات عمل بعضی اوقات از این نمونه نشان داده میشه که وقتی انسان که یکو کس یکو کار بد را انجام میده، بالکل اموتر کاری بد که خودشی یکو کسی دیگه انجام میده. درباره مکافات عمل باید این نکته را هم باید توجه کرد که مکافات عمل تنها در گرفتاری ها و مصیبت های ظاهری نمونه، بلکه قلب انسان را بعضی اوقات سیاه و روح انسان را پلید مونه. عزیزان محترم، خود گفتم که مکافات عمل دو نمونه. یک ای که انسان ظاهری طور پر در مصیبت ها گرفتار مبتلا میشه، در ناجوری ها مبتلا میشه، در قرضداری که برایش مایا یا دیگه مشکلات جسمی ممکنه برایش بایا. یک وقت ایتر مکافات عمل، یک وقتی هم میتره که انسان کدیگو کسی کاری بد مونه، یکو کس زجر میده، یکو کس را تنگ مونه، یکو کس عزت و آبرویش را از بین مبره. ممکنه در یک زمان دیگه در برای خودشی کار بایا و مبتلاش نده که یکو کس دیگه عزت و آبرویش از بین ببره. البته بعضی اوقاتیه که ممکنه که کدیگو کسی دیگه که عزت یزورتو در خاک ملاو کده یا آبرویش از بین برده، بریشی تهمت زده، اونجی او نفر بیگناه بوده باشه، لیکن خدا برایش تو یک کاری مونه که تو از گیر تو یک غلطی سرزد میشه، تو یک گناهی انجام میدی، از خاطری از یک گناه امو بیزتیار امو کارهایی را که نسبت به ازو فردی یک زمانی که کده بودی عالی ده ممکنه ده دامنگیری است توشونه. دیگه طرفی تو از مکافات عمل ایه که انسان وقتی که در مکافات عمل گرفتار میشه، ممکنه جسم انسان سالم باشه، پیسه انسان داشته باشه، خوش و خرم زندگی داشته باشه، روابطی که افرادها هم صحیح باشه، لیکن بنابر بعضی روایات مگه قلبی از انسان سیاه میشه، روح از انسان پلید میشه که در خدمت شما عرض کردم. در این سلسله یک داستان در خدمت شما میقایم عرض کردم. داستان حضرت شعیب. در زمان حضرت شعیب یک جوان بود بسیار مغرور و گناهکار بود، البته از لحاظ جسمی سالم و مضبوط بود. پیشی هر کس مورد میگه ما جسمی از ما سالم است، ما بسیار خوش و خرم زندگی گذار منم، ما گناه هم کسی درو منم. و این حضرت شعیب کی درو میگه که هر کس کی گناه کرد مکافات عمل دمزی دنیا هم حتی میگه نه، نعوذ بالله پیامبر گرامی دروغ میگه. برادران عزیز، خداوند متعال به حضرت شعیب علیه السلام الهام کرد که به ازو شخص بر بگی ای احمق، چقدر تو را مجازات کسته ما کنم، تو را چقدر ما سزا دلاو کنم، تو را چقدر ما مکافات عمل کنم. تو ظاهری طور پر سالمی لیکن باطن و قلب تو تاریک شده. امی خودش یک قسم مجازات است، امی خودش یک قسم مکافات عمل است. و از خاطر امزی نه تو که نماز میخوانی، عبادات دیگه مونی، کارهای خیر مونی، دزو کارهای خیر تو لذت نمیگرنی، دل تو وعظ و نصیحت را قبول نمونه. لذا این خطرناکتر در نظر از ما. بعضی اوقات انسان در مختلف مصیبت ها گرفتار میشه، یک هوشدار برای انسان، برای یک انسان یک تنبیه، یک بیداری، یک انسان بیدار شونه. خداوند متعال میخواه، لیکن بعضی افرادها را اگر میگرنی گناه مونه، پیسه دارم هسته، بسیار بظاهر خوش خرم هسته، خب اینجی مونه میتونه بگی که علی خوبی گناهکار است، خوش خرم زندگی مونه. نه، همی که از خدا دوره، همی که از نماز دوره، همی که از عبادت الهی دوره، همی که لذت محسوس نمونه در یاد پروردگار عالم، همی خودش یک نوع و یک قسم مکافات عمل است. مکافات عمل بعضی اوقات ظاهری است و بعضی اوقات باطنی. انسان که گناه انجام میده، بعضی اوقات ممکن است که خوبصورت گاڑی، خانه و مقام هم داشته باشه، لیکن امی که از خداوند دور باشه یا حتی در مجالس و جشنها هم شرکت کنه، لیکن بعضم دلچی کور باشه، چرا که روحش پلید شده و پست شده. عزیزان گرامی، برای از خود ما ایگه بسیار حیران کن است که ما در زندگی خو بسیاری از افراد را توخ کردم و مشاهده کردم که از خاطر بعضی از گناهها و کارهای ناروا
امروز در مکافات عمل گرفتار شده و این امو کار را که کده کد دیگره امو کار کد خوشی درو شده رایست. لیکن مصیبت ایه که دمزی اینی وقتی که در مصیبت گرفتار است و مشکل گرفتار است او را به عنوان مکافات عمل توغ نمونه، بلکه به عنوان ازی که در مونہ سوسایتی در مونہ معاشره مظلوم واقع شده و این خطرناکتره. این را مگه جهل مرکب که از کارهای بد خو خبر نیه و کارهای بد خو حتی خوب پیش مونه. درباره زی تر افراد که مکافات عمل را متوجه نموشه قرآن مجید بسیار در خوب انداز بیان مونه. انا جعلنا على قلوبهم اکنه ان یفقوه و فی آذانهم وقرا. مو که استمگه دلهای ازنا را بریشی پرده انداختیم تا متوجه نشنه، گوشهای ازنا را مو کار کردیم تا آواز حق را نتنه گوش کنه. و در نظر از ما امی خودش یک قسم مکافات عمل است. لذا از خدا دعاگو هستم که خدا مورا در ازی قسم مکافات عمل گرفتار نکنه که از کارهای بد خو هیچ وقت خبر نشنیم و دائما و همیشه خود را حق مطلق خیال کنیم. خداوند متعال عاقبت تمامی از مورا بخیر ختم کنه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.